در 24 ساعت گذشته 12000 دانه بیت کوین از صرافی‌ها خارج شده. سلام دوستان عزیز، خدا کنه که جور و صحتمند و سر حال باشین. بازار کرش کرد و اما قسمی که در ویدیوی قبلی براتون گفته بودم که بازار کرش میکنه ولی 80% 60% ولی شاید شروع بازار باشه. مهمی است که چی وقت باید ما بفروشیم و فایده خود بگیریم. و چی کوین از 100000 میره به طرف پایین به طرف 50000، حالا در قیمت یک بارگی به 50000 نمیرسه، می 70000 میشه، باز دوباره 90000 میشه، باز دوباره می 60000 میشه، باز میره 70000 میشه، باز می 50000 میشه، باز 60000 میشه. و اگر رو ویدیو رو دیده باشین در موردش کاملا من صحبت کرده بودم که این یک امر طبیعی است به خاطر یک مارکت یک دفعه سقوط میکنه و کرکشن نمی داشته باشه و این چیزی نیست که باید ما بترسیم، چون پیش از پیش رو میفهمیدیم. از چیزی بترسین که نمیفهمیدید. لیکویدیشن 701 میلیون دلار داخل یعنی کل صرافی ارز دیجیتال در 24 ساعت گذشته لیکوید شده. همگی تریدرها اینجا میبینید سرخ کلش لیکویدیشن هست. از شورت مثلا یا این طرف از لانگ 298 میلیون دلار تنها بایننس لیکوید ساخته مردم، البته شده مردم 177 میلیون اوکیکس، 146 میلیون بای بیت، اچ تی ایکس، کوین ایکس و همونطور بیت فینکس 377 دلار آمریکایی که تمام از کسایی بوده که لانگ گرفته. اینجا ببینید لانگ 90% لانگ، 79% لانگ بوده، دیگه کلش 94% لانگ. کسایی کلی لانگ گرفته از مکمل از بازار پرانده شونه. این پوزیشن های لانگ و شورت نشون میده. و این سایت کوین گلاس است. حالا چرا لیکوید میشه مردم؟ چرا باید لیکوید شون؟ به خاطر که از بازار باید پرانده شون اینا. چرا؟ به خاطر که زیاد پوزیشن ها لانگ گرفته شده، زیاد مردم لانگ گرفته، زیاد مردم خوشبین هستن و کلی کسایی که مارکت میکرها هستن میفهمن که اوکی کل مردم لانگ گرفته، خیلی اب چی کو بفروش شورتش کو کلی لیکوید شه و پولا در جیب صرافی‌ها بره، کمیشن ها گرفته شه، پس روند بیت کوین آسوستا شروع کن رو بالا رفتن. تمام اینی کار است که داخل ارزهای دیجیتال یا در هر بازار دیگه بیکار میشه. و همچنان درباره خبرهای صحبت نمیکنیم امروز، فقط در مورد موجودی های بیت کوین داخل صرافی ارزهای دیجیتال صحبت میکنم. ببینین چیزی که من میبینم یک چیزی است که به نظر من بولش است، قیمت باید بالا بره ولی در وقت قیمت پایین میاد به این مناسبت که یک کاسه زیر نیم کاسه هست. مثلا اینجا در 24 ساعت گذشته 9131 بیت کوین از صرافی کوین بیس رفته، در 7 روز گذشته 18000، در 30 روز گذشته 57000 دانه بیت کوین خارج شده. یعنی مردم گرفتن در هارد والت های خود روان کردن، مردم گرفته یا مثلا بلاک راک خریده در پیش خود ثبتش میکنن نگاهش میکنن. بایننس در 24 ساعت گذشته 2000 دانه بیت کوین، 7 روز گذشته 8000 و 30 روز گذشته 13000 بیت کوین برآمده. در بار اول یا دوم شاید باشه که میبینیم بایننس دوم قرار گرفته و اول کوین بیس، به خاطر که فعلا بلاک راک، فیدلیتی تمام از اینا از روی صرافی کوین بیس استفاده میکنن به خاطر خرید و فروش و به خاطر نگهداری بیت کوین های خود. یعنی از اینجا میرن میخرن بیت کوین و از این خاطر حجم بالا خورده رئیس کوین بیس. اما قسم با ترتیب وقتی ببینیم بیت فینکس است، جیمینای است، اوکی ایکس است، کراکن است. اگر خوب پایین بید مکمل ببینید که در 30 روز گذشته 1 لک دانه بیت کوین از صرافی‌ها خارج شده. حالا این خارج شده به این معنی نیست که بیا میرن در جای دیگه میفروشنش. اونا قاعدتاً داخل صرافی باید بفروشنش، نه ولی ارزها از اینجا میکشن کجا روانه کن نگاه میکنن داخل هارد والت خود، داخل سافت ویر تلفن خود یا هر جای دیگه که هستن من نمیفهم، اونجا میرن اینا نگهداری میکنن همین ارزهای دیجیتال خود. و در 7 روز گذشته 28000 دانه بیت کوین برآمد. در 24 ساعت گذشته 12000 دانه بیت کوین از صرافی‌ها خارج شده. اونجا لیست ببینید 674 دانه در کوکوین وارد شده، ولی اینجا مثلا بای بیت 1600 دانه خارج شده. ولی جمع منفی بکنین از تمام صرافی‌ها که منفی 1200 دانه بیت کوین خارج شده. حالا چارت تزیه ببینیم. چارت تزیه نشان میده از جنوری 2024 یعنی یک سال گذشته، از یک سال گذشته چرا روند بیت کوین یا بازارهای مالی یا خصوصا خود ارزهای دیجیتال که چرا بلند رفت. مثلا بیت کوین از اینجا بود که سبز که شما میبینید بالانس یا دانه های بیت کوین داخل صرافی هست. زمانی که این نمودار یا این چارت رو به پایین میباشه قیمت رو به بالا میره. اگر ویدیو قبلی مرا در سال قبل 2023 و 24 دیده باشیم من از این نمودار استفاده میکنم به خاطر تریدای خود، به خاطر که برای من یک سیگنال خرید و فروش بلند مدت میداد. و اینجا ببینید روز به روز که پیکش اگر اینجا ببینیم 2.72 میلیون دانه بیت کوین داخل تمام صرافی‌ها بود، از جمله کسایی که خریده بودن و هولدش کرده بودن. ولی اساسا رفته و تاریخ 7 جنوری 2025 ساعت 7 شب 2.19 میلیون دانه بیت کوین داخل صرافی‌ها مانده. یعنی از یک سال است که مکمل بیت کوین ها روز به روز داخل صرافی‌ها کم شده رایسته.
چی معنا میته؟ به خاطر که مردم از صرافی‌ها کشیده رایستن و برده رایستن، ثبتش کرده پیش خود حفظش کرده رایستن. و اینجا هم ببینید تقاطعش که اگه ببینید قیمت بالا رفته و ارزهای پایین رفته. چرا به خاطر قیمت بالا رفته؟ به خاطر که مردم خریده و کشیده از داخل صرافی‌ها. بزنگ آسان ساده که برات نشان میده که بازار ما بولش هستیم یا بیروش هستیم یا پایین میریم. و قسم اگه ادامه دار باشه به این مناسبت که ما دیگه میتونیم قیمت‌های بلندتر رو بلندتر ببینیم تا زمانی که ما یک اینفلو یا یک دخول بیت کوین بسیار دیوانه‌وار داخل صرافی‌ها نداشته باشیم. به نظر من که روند نمیتونه به آسانی خود بسیار زود پایین بره. و این بود از دانه‌هایی که داخل صرافی‌ها بود. بریم داخل چارت صرافی‌ها رو ببینیم. البته صرافی بایننس رو ببینیم. وضعیتشون همشون سرخ هسته. فعلا بیت کوین اگه ببینیم در منطقه تقاضای خود قرار گرفته که یک بار مثلا اینجا واکنش داده، دو بار البته باز شکستانده اینجا، بار سوم واکنش نشان داده. البته که به این چارت مثلا بسنده نیست که آدم فقط بیان نظر به این چارت بره لانگ یا شارت بگیره، ولی میتونه که برای ما یک بازار اوورویو کلی رو برای ما بده. اگر اینجا مثلا بازار یک پین بار خوب بده یا یک گلف خوب بده و تاییدی مثل از اینجا مثلا تاییدی برای ما بده، میتونیم که بازار لانگ بکنیم کوتاه مدت. تا کجا بتونیم لانگ کنیم؟ اولین جایاش میتونیم که تا 102,000 یا 100,000 بیت کوین لانگ کنیم که از اینجا تا اونجا تقریبا از اینجا که پوزیشن بگیرین تا اونجا 5 یا 6% بالا میره. اگر لیوریج بگیرین شما مثلا در فیوچرز لیوریج 10 بگیرین 60% فایده میکنین در صورتی که بازم براتون اگر اینجا را حفظ بکنن. در غیر صورت میتونیم قیمت‌های پوینتر را مثل 91,000 ببینیم یا هم پوینتر از او قیمت‌های مثلا 90,000 ببینیم. چرا 90,000 میگم؟ به خاطر بعض اوقات بازار نیاز داره که اینجا تمام اوردرایی که لانگ بودن اینا رو شورت بکنن تا قیمت‌های مثلا 85,000 و 80,000 به این منطقه برسانه خدا. با اینکه براتون اینجا بگیرم قیمت‌های 85,000 برسانه خدا، به خاطر تمام پوزیشن‌هایی که اینجا هست رو باید لیکوید بسازه. وقتی اینا که تمامش لیکوید شد پس دوباره میتونه که بازار رو به بالا بره و یک روند کاملا عادی است و کاملا نرمال است که روند سعودی به این شکل اصلاح بکنه. به نظر من البته حالا نمیفهم شاید اشتباه بکنم. و ایتریوم همچنان روندش تعقیب میکنه بیت کوین. خدا زدهش از بلند نمیره مثل بیت کوین، مثل که بیت کوین رفیتیج زد، ولی امیدوار هستم که بتونه بره بالاتر. همون قسمی که میبینین تایم فریم روزانه ایتیچاش که 4085 کوتاه مدتشان بود اینا رو تاچ کرد و یک چیزی هم بالاتر بسیار کم رفت و از این شروع کرد برو و افتادن از چند درصد داشته؟ 24% که تا فعلا تقریبا میتونیم بگیم که 18% منفی خورده. حالا منفی ازی به این معنی نیست که این ارز پودر شده یا پودر شده. میتونیم که اگه اصلاح بزرگ دیگه تا داشتن تا 2800 2900 دلار آمریکایی داشته باشیم و بعد شروع بکنیم اولین جایی که برسیم 4200 دلار خواهد بود. یعنی قیمت به اتریوم میتونه که در چند ماه پیش روی تا 4200 دلار آمریکایی برسه. در بدترین شرایط میتونه قیمت بیاید و 2900 و 2000 مثلا محدوده 3000 دلار آمریکایی را یک دانه اتریوم ببینه. اینجا جایی میباشه که باز میتونم خرید بکنم. قیمت‌های 3000 پایین و بالا در مناطق میرم باز دوباره اسپات خرید میکنم. زمانی که به من تاییدی بیابته تمام است تا 4200 پس دوباره ما یک خالی خود کردم. مثلا از اینجا تا اینجا چقدر رشد خواهد بود؟ تقریبا 39-40% رشد است. حالا مثلا نظر به پول اگر شما اسپات هم ترید نکنین مهم نیست چند دلار دارین، ولی 100 دلار 200 دلار 300 دلار هم 40%ش تقریبا خیلی خوب پول میشه اگر بگیرین. به نظر شخصی من اگر شما نویاد هستین همیشه وقت داخل صرافی‌ها و داخل هر جایی که ترید میکنین اسپات ترید بکنین و بعدش رو برین به فیوچرز. اگر فیوچرز میخواین بازی بکنین در افغانستان هستین بهترین صرافی پیشنهادی من برای شما بایننس میباشه که لینکش در پایین از برین ثبت نام کنین. اگر یک از این لینک استفاده نکردین کمیشن زیادتر میتین با این لینک 30% کمیشن کمتر میتین. یا هم اگر شما وقتی فیوچرز رو باز میکنین شما رو اجازه نمیده فیوچرز باز بکنین و رفرال کد شما میخواد میتونین نوشته کنین سنور 016 بعدش به شما باز میشه و میتونین که برین ترید انجام بدین. و اگر میخواین فیوچرز با خواست خودتون میتونین که داخل بایننس کار انجام بدین. ساده تر، حجم زیادتر داره و مانیپولیشن یا بازار دستکاری زیاد نمیشه داخلش مثل دیگه صرافی‌ها. پیشنهادی من برای شما است اگر شما در اروپا و آمریکا هستین لینک صرافی KCX پیشتون ماندگی است. با KCX میتونین که برین فیوچرز بازی بکنین. فیس کمتر میخوره و همچنان مارکتشون هم بد نیست چون در اروپا بایننس کار نمیکنه.
و لینک صرافی بایننس در پایین است و کیو آر کدش هم اینجا هست. میتونید که برین ثبت نام بکنین و اعراض هویت بکنین. چگونه اعراض هویت کنین لینک ویدیوی بالا براتون گذاشتیم. شاد و خرم و سر حال باشین. جای طرز برای من نیست، شخصا براتون میگم، یا شاید هم برای شما باشه، ولی چیزی که از بازار و همین قسم پیش میریم. و منتظر آپدیت‌های بعدی باشین. حتما صفحه ما رو فالو داشته باشین، سابسکرایب داشته باشین، یک کامنت نوشته بکنین کدام ارزا را میخواین که در موردش ما ویدیو زیاتر بسازیم. و همچنین تشکر از تک تک شما عزیزا که تا حال همراه ما هستین و ویدیو رو تا آخر دیدین و تشکر از اینکه ما را همراهی میکنید. خداوند حافظ و نگهدار همه شما.